بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در سوره الحجر می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون. دوستان، ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم و هدف ما از این صحبت هایی است که ما مسلمانان چنوه می توانیم ایمان خود را، عقیده خود را درست و راسخ و قوی نماییم. به خاطر از اینکه تمام مسائل دین ما تعلق میگیرد به مسائل ایمانیات. اگر عبادت است به خاطر تقوی ایمان هست، اگر هر کردار و گفتاری که از ما صادر می شود و نیت ما درست باشد، او از جمله عبادت به شمار می رود. لذا نزول قرآن هم به خاطر امین هدف است که ما مسلمانان چطور می توانیم عقیده خود را راسخ بسازیم و ایمان خود را قوی بسازیم. این هدف اساسی ماست. وقتی که خداوند متعال ما انسانها را متوجه می سازد که و فی انفسکم افلا تبصرون، چرا در خود نمی اندیشید؟ چرا بصیرت ندارید؟ چرا فهم ندارید؟ و یا مثلا در آیه دیگری خداوند می فرماید که شما در جهان چرا نمی اندیشید؟ هدف از چنین آیت هایی است که ما انسان ها عقل را وسیله شناخت خداوند قرار بدهیم، از عقل خود استفاده بهینه بکنیم. این عقل که بزرگترین نعمت است، بهترین وسیله شناخت خداوند لایزال هست. ما نمیتونیم که خداوند را ببینیم و خداوند سنتش به این رفته است که هیچ کس خداوند را در این دنیا دیده نمیتواند جز آخرت. زمانی که موسی علیه السلام از خداوند خواست ربی ارینی انظر الیک، ای پروردگارا خود را برایم نشان بده که ما تو را ببینم، این یک حالت طبیعی یا فطری هر انسان است. وقتی که یک چیز را یک شخص مطالعه می کند، می خواند و یا شنیده باشد، انسان کوشش می کند که همون چیز را ببیند به چشم سر، به خاطر از اینکه دید قوی تر هست از شنیدن کرده. یک کسی یک خبر میشنود ولی یک شخص دیگر است در همون موقع وجود دارد که ایره در اصطلاح قرآنی عین الیقین یا علم الیقین میگوید. ما مسلمانان همه ما علم یقین داریم که خداوند هست، علم یقین داریم که روز قیامت هست، علم یقین داریم که بهشت و دوزخ هست. ایره علم یقین میگوید. ولی یک چیز دیگر است که او را عین الیقین میگوید. عین یقین است که انسان بعد از اینکه علم یقینش آمد همون چیز را ببیند و مشاهده بکند که دیگر جای شک باقی نمیماند. شاید یک خبر یک شخص بشنود، این خبر احتمال صدق و کذب دارد، یعنی شاید راست باشد شاید راست نباشد. یک خبر شنیدم، یک کسی یک موضوع را گفت، مثلا یک کسی بر شما خبر می آورد که فلانی شخص وفات نموده. این یک خبر هست، شاید وفات نموده باشد، ولی وقتی که خودت بالای جنازه همون شخص قرار میگیری، این عین الیقین میگوید. دیگه دو شک نیست، شک نیست این شخص وفات کرد، ما بالای جنازش استاد شدیم، نماز خواندیم، او را دفن کردیم. این چی میگوید؟ عین الیقین، دید. وقتی که موسی علیه السلام
از خداوند میخواهد رب ارینی انظر الیک، یعنی ای بار پروردگارا من علاقه دارم، شوق دارم که تو را به چشم سر ببینم. این یک شوق هر انسان است، رغبت هر انسان است. پیامبر یعنی موسی علیه السلام پیامبر خدا بود، این یک آرزویش است که خداوند را ببیند. ولی خداوند متعال برایش چیز دیگر میگوید که ای موسی سنت من به این رفته است که لن ترانی، لن ترانی، یعنی ای موسی علیه السلام این کار ممکن است برای خداوند، هر چیز ممکن است برای خداوند، هر چیز ممکن است به خاطر از که خداوند ذات قادر هست، قادر و مقتدر، هر چیز را در یک لحظه میتواند او را دیگرگون بسازد. اذا اراد لشیء ان یقول له کن فیکون، یعنی سنت خداوند است، وقتی که بخواهد یک چیز را به اون شکلی که خواسته باشد به اون شکل او صورت میگیرد. چرا که مدبر این جهان خداوند است، قیوم این جهان خداوند است، مدیریت این جهان به دست خداوند است. خداوند هر چیز بخواد میکند و دیگرها هیچ چیز کرده نمیتواند تا که اراده خداوند نباشد. و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. شما هیچ چیز را نمیخواهید که او صورت بگیرد مگر آنچه صورت میگیرد که خداوند خواسته باشد. مثلا یک شخصی میخواد فردا سفر بکند، آمادگی گرفت، همه چیز مهیا ساخت، ولی خداوند نخواسته که این سفر بکند. فردا یک مانع قرار میگیرد که این شخص باید سفر نکند. پس در اینجا دو اراده است در هر عمل انسان یا در هر حرکت جهان، دو اراده وجود دارد. یکی اراده بشر هست و یکی اراده رب البشر هست، یعنی یکی اراده ما شما هست و یکی اراده خداوند هست. شاید ما اراده بکنیم یک کار را به خاطر انجام کار، ولی اراده ما بستگی دارد به اراده خداوند. لذا در کتابای عقیده ما یک موضوع داریم که او را تقدیر میگویند. تقدیر است که خداوند هر چیز برای ما نوشته کرده است. و ما تدری نفس ماذا تکسب غدا و ما تدری نفس بأی ارض تموت، یعنی شما نمیدانید که فردا چی کار انجام میدهید و شما نمیدانید که در کدام سرزمین میمیرید. این از جمله چیست؟ از جمله غیبیات است. شاید انسان پلان گذاری بکند برای فرداش، برای یک هفته، برای یک ماه، برای یک سال، برای 10 سال. این پلان گذاری میگوین. این پلان انسان ها میگذارن و یعنی وضع میکنن، ولی تطبیق پلان به اراده خداوند تعلق دارد. شاید شما یک چیز رو بخواین ولی خداوند چیز دیگر رو میخواد. هدف ما چیز دوستان؟ هدف ما است وقتی که موسی علیه السلام از خداوند خواست که ای خدایا من میخوام تو رو ببینم، این را عین الیقین میگوین. به چی معنی؟ به این معنی که وقتی که انسان به مرحله عین الیقین رسید، در اونجا دیگه یک ذره شبهه موجود نمی باشد که این کار هست یا نیست، این کار صورت گرفته یا صورت نگرفته. مثلا میبینین که آتش انسان می سوزاند، آتش انسان می سوزاند. وقتی که آتش افروخته شده باشد، شما دستتان در آتش داخل میکنین، بدون شکی دستتان می سوزد. در اینجا دو حالت است. یکی عین الیقین است، ایست که اینمی آتش است و آتش طبیعتش یعنی سوزنده هست، می سوزاند. دومش حالت حسی انسان است. حس به این معنی شما میبینید که آتش است. حالت حسی است که انسان همین چیز را لمس بکند، احساس بکند. وقتی شما دستتان به آتش نزدیک کردین، این دستان بدون شک می سوزد. این را حالت حسی میگوین. یکی دید است، یکی شنیدن هست، یکی حالت حسی است که او را حواس میگوین. یعنی به اساس حس انسان همون چیز
چی میکند؟ درک میکند و احساس میکند. پس آرزوی موسی علیه السلام این بود که ای خداوند ما میخوایم تو رو ببینم، ولی خداوند گفت که لن ترانی. این لن برای چیست؟ برای نفی مع تأکید، یعنی هرگز تو مرا دیده نمیتانی. در کجا؟ در دنیا. لن وقتی که شوه این به معنی چیست؟ نفی با تأکید. نفی با تأکید. لن یعنی هرگز، در زبان فارسی ما میگیم هرگز. لن یحدث هذا، هرگزی صورت نمیگیرد. پس خداوند متعال برای موسی علیه السلام میگوید که ای موسی تو مرا هرگز دیده نمیتوانی در دنیا. این نفی چیست؟ نفی دید دنیوی هست. این چه حکمت است دوستا؟ چرا خداوند متعال خود را برای موسی علیه السلام نشان نداد؟ چرا؟ در این چه حکمت بود؟ ببینید که خداوند متعال انسان را دارای ظرفیت خاص آفریده است. یعنی در وجود انسان ظرفیت های محدودی هست، ظرفیت های فراگیری نیست. مثلا دید ما دارای یک ظرفیت محدودی است که ما از همین محدوده بیشتر چیزی را دیده نمیتونیم. همچنان مثلا دوستا دیگر حواسی که خداوند برای ما داده است، این همه حواس چیست؟ در یک محدوده معینی حرکت میکند، کار خود انجام میدهد. حالا در دنیا خداوند متعال جسم ما را به شکل آفریده است؟ به این شکل آفریده است که خداوند ذاتی است قوی، عظیم، بزرگ و خداوند نور هست. الله نور السماوات و الارض. دیگه آل این جسمی که ما داریم که این جسم ما جسم موسی علیه السلام هست، جسم رسول صلی الله علیه وسلم هست، جسم هر انسان دیگری هست. خداوند میگوید که این جسمی که تو داری، این جسم توانایی دید مرا ندارد. یعنی ظرفیت دید خداوند را ندارد. چرا که در اونجا خداوند در حجاب های نورین قرار دارد. وقتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم شب معراج رفت به آسمان ها و در اونجا به سدرة المنتهی رسید و بعد از او به ملاقات پروردگار رفت. وقتی که برگشت یکی از اصحاب پرسان کردند که یا رسول الله، ای پیغمبر خدا، هل رأیت ربک؟ آیا خداوند را دیدی؟ یک سوال است. چرا که پیامبر هم رفت در سفر آسمانی. پیامبر علیه السلام چی میگوید؟ میگوید که نور انا اراه، نور انا اراه، یعنی خداوند نور است. انا اراه به این معنی است که ما را دیده نمیتونیم. یعنی نور خداوند آنقدر قوی هست که چشم ما از دید او ناتوان و عاجز هست. دید ما از دید او ناتوان و عاجز هست. یک چیزه ببینین، یک وقتی که یک نور درجه نورینش بیشتر می شود، دیگر چشم توان از این ندارد که به او بیشتر ببیند. حتی شما ببینید آفتابی که هست هم نور هست، هم حرارت هست، هم انرژی می دهد. این آفتاب وقتی که ساعت 11 بجه می شود یا 12 یا 1 و 2 بجه، در این وقت شعاع آفتاب زیاد می شود، زیاد می باشد. ما به آفتاب دیده نمی توانیم، به خورشید دیده نمی توانیم. چرا که او نور شعاعش خیلی زیاد است. ولی وقتی که همین آفتاب به وقت غروب می رسد، یعنی شام می رسد یا مغرب می رسد، در اونجاست که این آفتاب به یک شکل قرص تبدیل می شود. قرص دایری. همه یو رو دیده می تواند. شکل زرد یا شکل سرخ می گیرد. این چی است؟ یعنی این آفتاب است. در وقتی که مثلا در وقت زوال یا قبل زوال، بعد زوال دیده نمی توانیم، ولی در وقت مغرب رو دیده می توانیم.
خداوند نور هست، ما تشبیه نمی کنیم، تشبیه جایز نیست در چی؟ در بین خداوند و مخلوقش. ولی یک مثال بود که خدمت شما عرض کردم، یک مثال حسی. وقتی که خداوند نفی میکند که ای موسی علیه السلام تو مرا دیده نمیتونی، به این معنی است که در وجود تو توان دید من نیست. در وجود تو ای موسی توان دید من نیست. این وجودت ضعیف هست، ناتوان هست. چشمت ناتوان هست از دید خداوند. ولی وقتی که بهشتی ها داخل بهشت می شوند، در اونجا یک حالت دیگری هست. همه بهشتی ها داخل بهشت شدن، پیامبرا هم داخل بهشت شدن، صحابه هم داخل بهشت شدن، صالحین هم داخل بهشت شدن، مؤمنین هم داخل بهشت شدن، همه اهل بهشت داخل بهشت شدن. در اونجاست که یک بزرگترین نعمتی که بهشتی ها او را میبینن دید خداوند هست. میگه حدیث آمده است خداوند متعال وقتی که بهشتی ها را داخل بهشت میکنن، بالایشان صدا میکند که ای اهل بهشت، آیا نعمتی باقی مانده است که من اون را برای شما ندادم؟ کسی آرزوی چیز دیگری دارد؟ خوراک است، پوشاک است، هر چیز که بگوین برای شما دادم. زیورات است، قصرها هست، خوراک باب، نوشاباب، هر چیز که بگوین نعمتها فراهم هست. ولی آیا چیزی ناقص هست؟ همه بیشتر میگن که ای پروردگارا همه چیز برای ما پوره هست، آماده هست، هیچ چیز ناقص نیست. در این است که خداوند متعال صدا میزند که یک بزرگترین نعمتی که تا حال شما اون را ندیدین، اون دید من هست. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. روحها، چهره هایی است که خیلی بشاش و خوش و خندان می باشند. الی ربها ناظره، به پروردگارشان می بینند. پس دید خداوند در بهشت ممکن هست و دید خداوند در دنیا چیست؟ یعنی خیلی ممکن نیست، چرا که خداوند نفی کرده هست. لذا هدف ما چیز دوستا ایست که تمام مسائلی که در رابطه به جهان ذکر می شود، هدف ما ایست که چه نوع میتونیم عقیده خود راسخ بسازیم و ایمان خود تقویت کنیم. این هدف از برنامه های ماست. با امید از اینکه بهره برده باشین، موفق و رستگار باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.